سلام بچه ها از باغ گل‌های دبی. باغ گل معجزه دبی یکی از عجایب شهر دبی، رویایی رنگارنگ در قلب بیابان، بزرگترین و متنوع‌ترین باغ گل‌هایی که در زمینی با مساحت 72,000 متر مربع و وجود 45 میلیون نوع گل هست. نکته جالب اینه که در این باغ هیچ حشره‌ای نمی‌بینید و اون هم به خاطر کاشت نوعی خاص از گیاهان دورکننده حشرات هست. جالبه بدونید هر ساله تعداد و نوع گل‌ها تغییر میکنه و مثل سال گذشته یکسان نیست. در فصل تابستان باغ گل دبی تعطیل میشه و گل‌ها بازسازی میشه و دوباره مجددا اونها رو پرورش و میکارن. این باغ طوری طراحی شده که از هر طرف سه‌بعدی به نظر میاد. اگر تا اینجای ویدیو رو دوست داشتی لایک و سابسکرایب کن. گیاهان این باغ تقریباً از 200 کشور دنیا جمع آوری شدن. شما بهترین زمانی که میتونید به باغ معجزه دبی برای دیدار برید فصل پاییز و زمستان هست که هوا خنک و مطبوع هست. حداقل هم 3 ساعت زمان برای بازدید از این باغ زیبا لازمه که بتونید همه جای اون و زیبایی‌هاش رو ببینید. قیمت ورودی باغ گل‌های دبی در پاییز 1402 مبلغ 1,140,000. سازه گلی ایرباس A380 تونست در سال 2016 نام خودش رو به عنوان بزرگترین هواپیمای گلکاری شده در گینس به ثبت برسونه. بدنه این سازه که از اندازه واقعی یک هواپیماست از 500,000 گل پوشیده شده که اغلب هم سفید هست. شما میتونید برای رفتن به این باغ زیبا با خرید تور و یا اینکه با وسایل حمل و نقل عمومی به این باغ برید. برای رفتن با وسیله حمل و نقل عمومی ایستگاه اتوبوس میراکل گاردن با 2 دقیقه پیاده روی از ورودی این پارک فاصله داره. آدرس این باغ زیبا هم دبی خیابون البرشاه 3 دبیلند هست. امیدوارم که از دیدن این همه زیبایی لذت برده باشید. شما رو دعوت میکنم به دیدن مناظر زیبای دیگه از این باغ زیبا.